خب بسم الله الرحمن الرحیم. خب ما اول یه توضیح کلی بدم قبل از اینکه کار شروع کنیم. مثلا این دیزاین برای چیه؟ نرم افزار این دیزاین برای صفحه آراییه. یعنی یه تفاوتی که با بقیه نرم افزارا داره اینه که شما میتونید باهاش مجله رو ببندید. مثلا با فتوشاپ و نمیدونم کورل و ایلیستریتور هم میشه، با ورد هم میشه، ولی خود این برنامه این دیزاین مخصوص این کار طراحی شده. یه سری امکاناتی داره که شما رو کارتون رو راحت میکنه. میتونید مثلا شماره صفحه راحت بذارید، میتونید مثلا چپچین راستچینش کنید، میتونید به راحتی برای چاپ آمادش بکنید. همه یه سری خصوصیات داره که بقیه نرم افزارا کمتر به اینقدر تخصصی مثلا بهش نگاه کردن. حالا ما اولین قدممون آشنایی با فضای این نرم افزاره که به قولی چیکار میکنن منوهاش. بعد تو مرحله بعد دیگه وارد یه مقدار جزئیات میشیم، مثلا با این نمونه کار انجام میدیم. حالا من بیشتر سعی میکنم اون نکته‌های کلیدی رو بگم. حالا خیلی وقتا یه سری منوها هست، یه سری مثلا قسمتاش هست که وقتی رو شاید خیلی به کارتون نیاد. من اون چیزایی میگم که به کارتون بیاد بیشتر، یعنی یه دفعه کارتون از عهده کار خودتون بر بیاین. این فضای ابتدایی نرم افزار، وقتی باز میکنید نرم افزار با همچین صفحه‌ای روبرو میشید. شما برای اینکه بخواید کاری رو تو هر نرم افزاری شروع کنید باید یه داکیومنت جدید ایجاد کنید. باید یعنی انگار که مثل یه صفحه سفید آچاره، شما میخواید چیزی بنویسید باید یه کاغذ سفید داشته باشید. تو همه نرم افزارها اینجوریه، شما باید یه داکیومنت جدید ایجاد بکنید، بعد روی اون بیایید عملیات انجام بدید. توی همه نرم افزارام این منو این همه تقریبا فایل نیو داکیومنت. حالا توی خود این دیزاین ما بخشای دیگه هم داریم. حالا ما فعلا با بخشای دیگه کار نداریم. داکیومنت که فایل پروژه جدید رو باز میکنیم، کلیک میکنیم. خب وقتی این صفحه باز میشه شما مختصات اون صفحه‌تون رو بهتون نشون میده که شما میخواید این صفحه‌ای که میخواید ایجاد بکنید چه خصوصیاتی داشته باشه. مثلا ما میخوایم اون مجله ما آچاره، سایزش آچاره، بعد اینجا معلوم کنیم. یا مثلا اندازه همون دفتر یادداشتی که شما می‌نویسید مثلا آ6ه، بعد اینجا مشخص کنیم. اگر این کار رو نکنیم بعداً به مشکل برمیخوریم. ما سایزامون باید اینجا تعریف بشه، وگرنه مثلا شما بعداً اگر کارتون آ4 طراحی کنید بخواید برید با الان من توضیح میدم کامل. وقتی که شما فایلتون رو آ4 طراحی میکنید بعد برید با فتوکپی کوچیکش کنید بکنید آ5 آ6 نوشته‌اش ریز میشه. خاطر اگر قرار داکیومنت شما مجله شما آ6 باشه از اول باید آ6 شروع بکنید کار رو. آره اینجا یه سری پیش‌فرض داره که به اسم پرینت و موبایل. این بالای 3-4 تا تب داره. این پرینت نسخه‌های چاپی رو میگن. شما رو پرینت همیشه میذارید. من دارم اون نکاتی رو میگم که به کارتون میاد، یعنی خیلی نمیخوام وارد حاشیه بشیم. اینجا سایزهای استاندارد جهانی اینجا گذاشته، آ4 آ5 آ3 و سایزهای دیگه. ما بیشتر حالا الان این جلسه‌مون رو با سایز آ4 شروع میکنیم. وقتی شما روی آ4 میزنین، حالا من اختلافم میخوام بگم، وقتی شما روی آ4 میزنین این سمت راست، ستون سمت راست عرض و طولش رو نشون میده که عرضش چنده طولش چنده. نگاه کن من میزنم رو آ5 عوض میشه این عددا، آ4 میزنم این عدد عوض میشه. بعد این این استاندارد ما معمولا رو سانتی متر دیگه. حالا ما با میلیمتر و سانتی متر کار میکنیم، کاری نمیدونم به پیکسل و اینچ و اینا نداریم. اینو من حالا رو سانتی متر میذارم که باز بهتر متوجه بشی. آ4 که میذاریم 21 سانت در 29 سانت عرض و طول آ4 که شما الان شما یه دونه از این کاغذ آ4 که تو پرینتر اگه ببین خط کش بزنید دقیقاً همینه. سایز استاندارده، همه جا یه سایزه. این سایز اصلا برای چی تعریف شده؟ برای اینه که شما وقتی کارتون میخواین چاپ بکنید تو چاپخونه که میرین دیگه کاغذ آ4 تو دستگاه چاپ نمیذارن، کاغذ 50 در 70 100 در 70 میذارن که اونا بر اساس این مقیاسا طراحی شدن. وقتی برش میخوره به اندازه همدیگه مساوی در بیاد، یه تعدادی در بیاد که پرتی کاغذ کم بشه. ما در صورت ما اینو رو آ4 میذاریم. تو ستون سمت راست یه سری تنظیمات داریم که اینا مهمه. یه تیکه پریویو داره اینجا، اینو که بزنیم به شما نشون میده که قراره که چه اتفاقی بعداً بیفته. یعنی من وقتی اینجا بیارم پایین‌تر نگاه آ4 این پریویو شده نشون میده. اگر قراره که این عرض و طولش بود دیگه، اینجا که عرض و طولش رو مشخص می‌کنی، اینجا اسم داکیومنتتونه.
اینجا اگر کارتون قرار افقی باشه میذارید رو افقی، آچار افقی قرار باشه. مثلا این از این سیمیش از سمت راست، یعنی حالت افقی میشه. آره. اگر قرار عمودی باشه رو حالت پورتریت میذاریم دیگه، پورتریت لندسکیپ، این حالت عمودی و افقیه. حالا ما قرار کارمون آچار عمودی انجام بدیم. اگر کار شما مجله انگلیسیه، مثلا کاتالوگ لاتینه، باید روی لفت تو رایت بذارین. یا شکلش هم معلومه، شبیه یه دونه مجله انگلیسیه که از چپ به راست ورق میکنه. اگر فارسی رایت تو لفت میذارید تو راست به چپ. اینو ما حالا چون قراره کار فارسی انجام بدیم میذاریم روی راست به چپ، رایت تو لفت. آره. بعد اینجا میگه که از صفحه شما، یعنی این داکیومنت شما از صفحه چند شروع بشه؟ از صفحه 1 شروع بشه. شماره صفحه دادیم، از پیج 1 شماره صفحه 1 شروع بشه. شما یه وقت هستش که مثلا یه کاری رو انجام دادید، یه پروژه‌ای انجام دادید، میخواید مثلا از صفحه 10 شروع بشه. اینجا بهش میگه که از اولین صفحه وقتی میزنید شماره صفحه براش گذاشتیم، در آینده بهتون نشون میدم اولیه بخوره 10، نمیخوایم بخوره 1. اینجا بهش میگیم، ما میگیم میخوام بخوره 1، ما از این صفحه از صفحه 1 شماره صفحه 1 شروع میکنیم. آره. بعد توی مجله یا هر جایی که شما دیده باشید صفحه‌ای انجام شده باشه، مطلبی که توش قرار میگیره یا یه ستونه یا 2 ستونیه یا 3 ستونیه یا 4 ستونیه، فرق نمیکنه، بسته به اون کار شما داره. دیدی مثلا روزنامه‌ها چند تا ستون، مجله‌های خودمون دیدی پیام جهاد خودمون مثلا 3 ستونیه، 2 ستونیه، 1 ستونیه. این پیش‌فرض رو میگه من رو چند ستون بذارم، یعنی اون گرید زمینه رو رو چند، من اینو میگم روی بذار رو 3 ستونی. من اینو میگم رو 2 چی میشه، یعنی بیاریم براتون نگاه کنین، کار رو 2 ستونی میکنه. من اینو میکنم 3 ستون، کارمو 3 ستونی میشه. یعنی مطلب ما، اون صفحه ما آماده میشه برای اینکه شما مطلبو تو 3 ستون بچینید. بعد این بغلش یه عددی داره، این فاصله بین این 2 تا ستونه، این 4 میل 14 سانتی متر. این حالا این عدد استانداردی، ولی شما یه وقت کارتون فانتزیه میخواید این عدد بیشتر بشه، اینو فاصله بین ستونا رو بیشتر میکنید. ولی خب معمولا رو همون عددی که بود استاندارد کافی، حالا من رو همون نمیذارم. بعد شما وقتی که کارتون رو بخواید ببندین، اگه دقت کرده باشید تو پیام جهاد وقتی که میره چاپ میشه میاد برش میخوره، بعضی وقتا دیدید مثلا یه بخشی از متن اینا بریدن. ما به خاطر اینکه اتفاق نیفته از لبه ها بعد یه حاشیه امنی بذاریم، بعد مطلبمون رو شروع کنیم. یعنی از اطراف الان نگاه کنید به اندازه مساوی داره که این توضیحاتش اینجاست، این مارجینشه دیگه، که از بالا 1 سانت و 27 میلی متر، از بالا 1 سانت و 27 میلی، از پایین از راست و چپ هم همینطور. حالا ما یه وقت میگیم که این عدد کمه میخوایم زیادش کنیم، همینجا شما از بالا که این رقم رو بالا زیاد بکنین، نگاه کنین داره اینجا تنظیم میکنه. این من رو قفل گذاشتم، اگه قفل نباشه یه طرف رو تنظیم از بالا میاره پایین، ولی من رو حالت مساوی میذارم، از 4 طرف میگم 2 سانت فاصله بذار. آره. حالا توی بعضی از همین مجله مثل این بزرگه که همین کتابی که نشون دادی، وقتی که حجم بشه صفحات بره 1000 صفحه و 500 صفحه و 400 صفحه برسه، شما وقتی کتاب از وسط وا می‌کنی اون وسط رو کمتر می‌بینی، چون رفته پایین. به خاطر این از اون وسط بیشتر میشه فضا داد که این مطلبی بیاد نزدیک بالاتر. به خاطر این میتونی مثلا اینساید یعنی وسط، اینسایدش رو بیشتر بگیری یا حتی کمتر بگیری. یه وقت از مجله شما حجمش کمه، وقتی اینو باز می‌کنی این فاصله اینجا سفیدی اینجا اضافه میشه به سفیدی صفحه مقابل، زیاد میشه. باز شما میاد اینساید اون مثلا اینساید رو کم میکنی. الان این رو قفله، الان من دو هم از اطراف بذارم، همه رو من اینسایدمو میذارم روی 1، نگاه کنی کمتر بشه که این لبهه با اون بغلیه وقتی جمع شد به اندازه این بشه. یه ذره مثلا یه زیبایی پیدا کنه. بعد اینم که بیرون صفحه است، آوتساید یعنی بیرون لبه کار. حالا این تنظیمات بسته به نوع کار شماست که اینا همه حالا بله استاندارد داره یا نه؟ مثلا میگن که 200 صفحه استانداردش اینه که رو 2 باشه. نه نگاه کن تجربه کار نداره. تو آسمون خطا ما میفهمیم که مثلا برای کار 100 صفحه‌ای باید مثلا شما 2 سانت بذارید، ولی من که بی تجربه هستم برای بار اول این نگاه کنیم خیلی به چند تا چیز بستگی داره، به اون گرم کاغذ بستگی داره. یا مثلا کارشون کلوف ضخیمه، وقتی اینا رو هم میچینید 100 صفحهش میشه 2 سانت، ولی توی کاری که مثلا 80 گرمیه میشه 1 سانت. البته این عددا متغیره. استاندارد شاید استاندارد هم داشته باشه، حالا باید اینو از
وقتی که کار میخواد با تعداد بالا تو چاپخونه چاپ بشه، بهتره یه مشورت هم با چاپخونه بکنه آدم که ببینه مثلا رو چه عدد و رقمی اینو بذاره بهتره. که این منظور این اینسایدش ها، منظور اینسایدش. شما نگاه کنید وقتی که کاغذ ضخیم باشه، وقتی میخواید مجله رو باز کنید باید فشار بیشتری بیاری که این باز بشه. اگر بعد اون وسطش دیده نمیشه، خاطر این مجبورید بکشید یه ذره متن بیارید بالا. آره به خاطر این بیشتر با اون گرماژ و بعدش هم شاید مثلا تجربه هم باشه دیگه که اگه قبلا این اتفاق افتاده خودتون بیاید یه مقدار اینو فاصله بدید از این لبه. بعد دیگه ما اینجا یه دونه بلیط داریم. حالا این بلیط اینم حاشیه امنه که حالا من خیلی رو این دو تا توضیح نمیدم چون اینا خیلی الان ما نیازی نداریم، ما کارمون لب به لب داریم میگیریم. این تا اینجای کار ما اینو اوکی میکنیم، میذاریم که این سفر رو بسازه. خب این یه تک صفحه شروع کار ماست. ما میخوایم یه مجله طراحی کنیم 3 ستونیه که از اطراف 2 سانت فاصله داره، از داخل نیم سانت 1 سانت فاصله داره. بعد بین هر ستونش هم 5 میلی متر فاصله است. 3 ستون هم آماده کاره. این خطوطی که الان اینجا میبینیم اینا چاپ نمیشن، اینا خطوط راهنماست. یعنی تو پرینت وقتی بگیرید اینا نمیافته. این خطوط راهنمایی که شما راهنمایی کنه که کارتون منظم طراحی بشه. آره حالا من میرم مستقیم سر اون چیزی که باید بدونید، نمیخوام خیلی توضیحات زیاد بدم، شاید مثلا همین یه جلسه کمک کنه که شما بتونید یه کار کوچیکی رو جمع جور کنید. یه گزینه ما اینجا داریم به نام پیج، یه تب اینجا داریم به نام پیج که به شما نشون میده این صفحه، این کار شما چند صفحه است. یعنی کار شما یه صفحه است. این بالا یه 3 صفحه داریم که اینا مستر کارم. مستر یعنی چی؟ مستر یعنی که هر چیزی که ما توی این 2 صفحه رو به رو طراحی کنیم تو همه صفحه ها میفته. لازم نیست که شما تک تک تو همه صفحه ها طراحی کنید. مثل سر صفحه و پایین صفحه و لبه ها دیده باشید، یه شکلایی هست که تو همه صفحه ها هست. شما وقتی توی مسترتون بیایید قرار بدید اون اشکال و اون حساب طراحیایی که دارید برای مجلتون تو بقیه صفحه هم تکرار میشه که میتونه حالا اسمش هم بذاریم قالب صفحه رو اینجا طراحی میکنیم دیگه. تو خود صفحه کاری ما به بالا صفحه پایین صفحه نداره، اونا خودش میخوره. تو ورد هم اینجوریه، تو واسه اونجا فوتر و هدر داریم که ما شماره صفحه‌مون هم باید توی اینا بزنیم. بعد شماره صفحه توی این دیزاین مثل ورد اتوماتیکه، شما یه جایی براش تنظیم میکنی، بعد این خودش میاد میچینه، عدد میزنه. صفحه یکی شما بشه 2 عدد میزنه، بشه 3 عدد روش میزنه. نگاه کن الان این صفحه ما یکه، ما این پایین یه منو داریم مثل همون فتوشاپ که مثلا لایه اضافه میکنی تو لایه ها، یه به علاوه داره. شما وقتی اینو میزنی نگاه کن یه صفحه اضافه کرد، 2 دوباره یه صفحه میزنم 3. اون اتفاقی گفتم اینجا افتاد. نگاه کن 2 صفحه رو برم که قرار میگیره، این دو تا 1 سانت شدن 2 سانت، یعنی از این ور مساویه، از این بین این دو تا مساویه، اینجا مساویه. این اومده بسط و تقسیم کرده. ولی اگر یه وقت مثلا شما نخواهید، بازم اگر نخواهید این برگرده به حالت قبل، مثلا بعد برید اون عددتون رو کم بکنید 2، بی زیاد کنید، بکنید 2. این ما خودمون از عمد روی یک گذاشتیم که اینجوری چیده بشه. بعد شما توی صفحه باید همین الان وقتی کارو شروع نکنید مشخص کنید که میخواید شماره صفحه‌تون کجا بخوره، میخواید اون هدرتون کجا بخوره، فوترتون کجا، واسه اون چیزایی که سر صفحه‌تون کجا بخوره، همینجا باید مشخص بکنید. توی بخش مستر شما توی این بخش وقتی میرید توی این قسمتی که بالای صفحات هست، اینجا که دبل کلیک روی این صفحه بکنید میره تو تنظیمات مسترتون، یا روی این باکس آبی میکشه. یعنی الان ما توی این صفحه هستیم. حالا شما هر کاری که اینجا بکنید تو صفحات دیگه همین خود به خود تکرار میشه. من الان مثلا یه کار ساده انجام بدم، یه مستطیل میکشم اینجا، میخوام به شما فقط نشون بدم، ببینم بهتون نشون بدم این تکرار یعنی چی. توشو میام مثلا قرمز میکنم، میام توی صفحه روبروی یه دونه مربع میکشم، توی این صفحه رو میام مثلا آبی میکنم. خب اینو بردم من تو مستر گذاشتم. وقتی شما میایید توی پیجتون نگاه صفحه اینجا نگاه کنید، صفحه روبرو این صفحه زوجه، این صفحه فرده. تو صفحاتتون تو صفحه فردتون آبی میخوره، تو زوجتون قرمز میخوره. شما همینجوری وقتی میایید یه صفحه دیگه درست میکنید دوباره اینجا خودش میاد اون لکه رو میذاره، اون رنگ رو میذاره. آره چون شما اینو بردید تو مستر. آره تو مستر. اگر هم بخوای پاک کنی لازم تو همه صفحات پاک کنی چون اصلا دسترسی بهش نداری.
تو صفحات پایینی دسترسی به اتفاقی که تو مستر افتاده نداری. باید حتما بری تو مستر. نگاه کنید من روش دبل کلیک میکنم الان دسترسی بهش دارم. شما وقتی اینو میاد مثلا جمعش میکنید نگاه کنید تو همه صفحات جمع شد. تو اینجا وقتی اینو جمع میکنید تو همه صفحات جمع شد. با اینجا ما اصلا کاری نداریم در اصل. با اینجا ما توی با همش شما اگر بخواید مثلا قالبتون رو طراحی کنید میرید با این بالا توی این قسمت پرنت. آره ای پرنت. حالا این میتونه به تعداد زیادی شما مستر ایجاد کنید. ما حالا روی مستر داریم کار میکنیم. خب این اتفاقی بود که توی صفحات مستر ما میفته. حالا من مستر میگم به خاطر اینکه تو بعضی از نرم افزاران به این نامه، اینجا حالا اسمش پرنته. خب ما میایم الان اون اتفاقی که باید تو همه صفحات بیفته انجام میدیم. همزمان که من دارم انجام میدم این ابزارم شما یاد میگیرید. تو هر نرم افزاری مثل نرم افزاری ادوبی مخصوصا باز میکنید یه منوی نوار ابزار کنارش دارین، یه دونه منوی پراپرتیز دارین. این مهمه. شما رو هر ابزاری که بزنید این تنظیمات مرتبط با اون رو به شما نشون میده. مثلا وقتی میخواید یه باکسی میکشید نگاه کنید تنظیمات مربوط به این باکس رو اینجا نشون میده. تو پراپرتیز اینه. شما وقتی یه تکست میکشید تنظیمات مرتبط با تکست رو توی پراپرتیز نشون میده. این پراپرتیز بسته به اون نوع کاریه که شما دارید انجام میدید عوض میشه. پس صفحه خیلی مهمیه این. یعنی هر ابزاری انتخاب کنیم اون این تنظیمات نشون میده. تو فتوشاپ اگه دیده باشید اون بالاه. آره بالا. حالا اینجا اومدیم این پنجره کنار قرار گرفته که شما اون کاری که انجام میخواید بدید و اینجا میتونید تنظیم کنید، تغییر بدید. من الان توی این صفحه مسترم یه دونه به صورتش خیلی شماتیک و ساده سرصفحه ایجاد میکنم. نگاه کنین این ابزار ماست که یکی یکی باید با اینا یاد بگیرید که چه کارایی میشه انجام داد. من میخوام خط بکشم، میام روی این لاین تولزم که اصلا یه خطه، شکلش هم شبیه یه خطه، انتخابش میکنم، بعد یه خط میکشم. نگاه کنین وقتی خط هم میکشید شما کج میاد. خب کج و هر طرفی که موستون رو بکشین میره. اگر بخواید درست بره بعد دکمه شیفت رو نگه دارین، بعد این خطتون رو بکشین که این خط صاف بره. یا افقی میره یا عمودی میره یا تو زاویه 45 درجه میره. ولی اگر من دارم اینو میکشم موس این شیفت رو ول کنم نگاه کنین این از این حالت خارج میشه. شما اگه بخواید خط صاف داشته باشید بعد دکمه شیفت رو نگه دارین که خطتون صاف بره. دکمه شیفت. من الان میام اینا رو حالا وقتی که نخوام همه رو انتخاب میکنم دکمه دیلیت روی کیبورد رو میزنم یا میام توی ادیت اینجا کلیر رو میزنم پاک میکنه. من میام یه دونه دوباره خط اینجا بالای صفحه میکشم. من میخوام الان یه صفحه ایجاد کنم، میخوام طراحی کنم، یه خطم میام این بالاش میکشم. خب از نزدیک میبینیم داریم چی کار میکنیم. این هم که من دارم انجام این ابزاری که انتخاب کردم ابزار ذره بینه. این ابزار برای جابجا کردن صفحه است، این ابزار برای زوم کردن روی قسمتیه. روی این دستم که دو تا شما کلیک کنید صفحه رو فیت میکنه، دوباره برمیگرده به حالت قبل. من دوباره ذره بین رو برمیدارم، این تیکر رو انتخاب میکنم، اینجا زوم کرد رو صفحه. حالا چه اتفاقی افتاد؟ توی صفحاتم اومده اینجا دو تا خط اینجا کشیده. من اگر بخوام ببینم چی میشه بعد از چاپ اینجا یه گزینه داریم این پایین، اینو شما میذاری رو پریویو، خطای راهنما رو برمیداره. این خطایی که خودت کشیدی بعد از چاپ این شکلی میشه. خطایی که من کشیدم این شکلیه. اون خطای راهنما رو برداشتم ببینم چی شد، چه شکلی شد. دوباره میام تو مسترم خطای راهنما رو میارم. خب میام مثلا با همین شما برای اینکه یه چیزی رو یه متنی رو بخواید بنویسید تو این دیزاین بعد ابزاری که روش یه تی کشیده یا ام ای تایپ تول انتخاب بکنید که هر کدوم از این ابزارا که شما باش کار میکنید اونایی که گوشهشون یه مثلث ریز داره اینا زیرشون یه سری منوی دیگه هم هست. وقتی موس رو نگه می‌دارین باز میشه. حالا من نمیخوام در مورد منوی دیگه‌اش توضیح بدم، فعلا رو همین اولیه شما کلیک میکنید. بعد میخوایم این توی یه چیزی بنویسیم. من اول این پایین یه باکس میکشم، یه مستطیل میکشم با همون تیه. خب بعد میام تو گزینه پراپرتیز، اینجا فونتمو میذارم روی یه فونت ایرانی مثلا بی نازنین. بعد اینجا یه چیزی تایپ میکنم میذارم روی مجله آموزشی جلسه الان ببینم جلسه اول.
خب نگاه این من با این اومدم یه مستطیل کشیدم، یه چیزی توش نوشتم، حالا میخوام اینو برش دارم بیارم بذارم اینجا، باید قلممو عوض کنم، ابزارم عوض کنم، بیام رو ابزار سلکشن اینو انتخاب میکنم. با این تیه که شما داشتی تایپ میگن نمیتونی جابجاش کنی، اصلا نمیتونی ببریش بالا، هیچ کاریش نمیتونی بکنی، فقط باید بیای رو ابزار سلکشن تول، بعد اینو میتونی الان هر جایی که خواستی ببری. من اینو میام میذارمش اینجا تنظیم میکنم. این مستطیلی که دورشه این تو چاپ نمیافته، این فقط نوشته تو چاپ میافته. نگاه کنید وقتی من اینو بذارم رو پریویو دیده میشه، نگاه کنید این دیده میشه. حالا من همینجا به خاطر اینکه شما بهتر متوجه بشین اینو میگیرم جابجا میکنم، میارم میذارمش اینجا، مجله آموزشی جلسه اول. میبینید این داریم باهاش یه شکلی میسازیم، داریم باهاش یه طرحی میزنیم. بعد مثلا وقتی شما خب اینو اینجا میذاریم هیچ. حالا گفتن که این چرا اون وسط یا راست نوشته شده. این باکسی که ما اینجا داریم، من این رو پریویو دوباره بذارم، این باکسه یه مستطیله خب که این نوشته من اومده سمت راست این مستطیله. تو ورد هم داریم این امکاناتو. اینجا نگاه کنید یه تنظیماتی تو پاراگراف داریم. شما وقتی روی وسط میزنید این متن رو میاره وسط اون مستطیل قرار میده، چپ میزنید میاره روی اون چپ اون مستطیل. من اینو الان خب میذارم رو وسط، حالا کاری نداره. بعد میام اصلا فضای اضافیشم کم میکنم که منظور باکس خودم بشه. شما وقتی که مستطیلتون به اندازه نوشتهتون باشه هیچ اخطاری ندارین. وقتی که از اندازه نوشتهتون کوچیک‌تر میشه یه اخطار قرمز کنارش میده، یعنی میگه این مطلب شما از باکس زده بیرون، بعد باکستون رو بازتر کنید تا همه مطلبتون دیده بشه. نگاه کنید دیگه اخطار زرد قرمز رفت. اینو میام میذارم همون جایی که خودم تنظیم خواستم بکنم. اینم میام میذارم رو پریویو ببینم دارم چیکار میکنم. یه ذره میارمش بالاتر، اینو اینجا قرار میدم. بعد شما مثلا میگی که من میخوام شماره صفحه بزنم، یه دونه میخوام اینجا مربع بکشم، تو مربع عددمو بنویسم. مربع نگاه کنید اینجا ما شکلشو داریم دیگه. اینجا میایم انتخاب میکنیم این ابزارشو، میایم اینجا هر جایی که خواستیم، اصلا اینجا میایم یه شکل مربع یا مستطیل میکشیم. این مربع و مستطیل عرض و طولش نگاه کنیم بستگی داره که شما موستون رو چقدر بکشید. این مستطیل الان افقی شد، اینجا میخواین شما عمودی بشه، نگاه کنین عمودی شد. اگر بخواید این عرض و طولش یکی بشه چاره‌ای ندارین جز این که شیفت رو بگیرین. شما شیفت رو میگیرید یه مربع یا مستطیل میکشید. این نگاه کنین این مربع چهارزلش مساوی میشه مربع میشه. آره شما یه مربع میکشید. بعد نگاه کنین من وقتی مربع میکشم میام قلم سلکشن انتخاب میکنم، کلیک میکنم، این غیب میشه. چرا؟ چون نه براش خط دوری تعریف کردم نه رنگ تویی تعریف کردم. اینا الان هستن اینجا ولی هیچ رنگی چون ندارن دیده نمیشن. نگاه وقتی من رو پریویو میام میذارم خطوط راهنما به من نشون میده، میگه تو 3 تا مستطیل کشی ولی تکلیفش رو مشخص نکردی. نگاه وقتی رو شما کلیک میکنی میاد تو پنجره پراپرتیز میگه که اینجا یه قسمتی داریم که برای رنگ کردن اینه. فیل یعنی که داخلش میخوای چه رنگی باشه. من میگم داخلش میخوام مثلا مشکی باشه، میخوام مثلا داخلش صورتی باشه، مثلا اینجا مژنتا اسمش. میگه میخواید خط دورش چه رنگی باشه. الان دورش هیچ رنگی نیست، نکنین دورش هیچ رنگی نیست. من انتخابش میکنم میگم میخوام دورشم مثلا مشکی باشه، نکنین دورش یه خط مشکی هم دورش کشید. خب بعد اینو شما میگیرید میبرید اون قسمتی که میخواید قرار بدید، مثلا اینجا. حالا اینجا یه ذره نامنظمه یا مشکل داره یا هرچی، اینو باید تنظیم کنید با ذره بین. این تیکر انتخاب میکنید، این زوم میکنه میاد جلو. بعد اینو میگیرید میارید تنظیم میکنید، شیفت رو نگه میدارید تا اون عرض و طولش به هم نخوره. من اینو کوچیکش میکنم میارم میذارم دقیقاً اینجا لب این تنظیمش میکنم. الان دقیقاً این مستطیل مربع من این وسط این قرار داده شد. بعد میخوام توی این شماره صفحه بزنم. خب وقتی بخواید شماره صفحه شما بزنین باید بیاید این تایپ تولز رو انتخاب بکنید. یه دونه من اینجا میکشم بعد جابجاش میکنم. میتونید هم حتی تو اینم این کارو بکنید. چرا میشه؟ نگاه کن وقتی موستون پایینه دور این موسمون یه علامت مستطیل داره، مربع داره، وقتی میاد روی میشه دایره. میبینید؟ میگه یعنی میام توی این بندازم متنو، میگم بنداز. چون وقتی داخل این میره ممکنه سایزش کوچیک یا بزرگ باشه، شما یه ذره به دردسر بخورین. بخاطر من جداگونه میام مربعمو میکشم اینجا. بعد برای اینکه شماره صفحه بخوام بزنم میام توی تایپ، میام توی اینسرت
توی ارزم به حضورتون که این ست اسپشیال کاراکتر، توی ارزم به حضورتون که مارکر، توی کارنت پیج نامبر. خب اینو من میزنم، یه دونه A می نویسه. این A فونت شماره صفحه شماست. فونتش چی الان؟ ادوب عربیک. توی وقتی گفتم هر چیزی که کشیدی تو صفحه رو انتخاب بکنید، تو پراپرتیز نشون میده تنظیماتشو. وقتی شما دبل کلیک میکنید اینجا نشون میده که این فونتش چیه، سایزش چیه. الان فونت من انگلیسیه، پس اون اعداد و ارقامم انگلیسی میخوره. من میخوام فارسی باشه، میام میذارمش روی مثلا نازنین. این کاراکتر شماره صفحه‌مه، شماره صفحه‌م نیست، چون ما داریم تو مستر کار میکنیم. تو صفحه بیایم اینجا رو عدد زده. خب بعد میایم رنگش هم حالا مشکیه، کاری نداریم. من اینو میام تو وسطچینم میذارمش تو نسبت به اون باکسی که دارم. من رو پریویو بذارم که شما بهتر متوجه بشید. نکنین وسطچینش کردم، موقع راستچین بود، نکنین اینور، من میارمش وسط. بعد اینو میارمش روی این. من میخوام شماره صفحه رو روی این قرار بدم. یه ذره این باکسمو تنظیم میکنم که این شماره بیفته وسط، چون بعدها قراره که مثلا اینجا بخوره 22 33 و اندازه‌ای باید باشه که نزنه بیرون. آره. خب اینو من دقیقاً وسط این قرار میدم. شما میتونید هم با موس اینو بالا پایین ببرید تنظیم بکنید، هم با 4 جهت کیبورد. 4 جهت کیبورد وقتی شما بزنید با این میتونید اینو تنظیم کنید بالا یا پایین رو جابجاش کنید که بیفته وسط. خب حالا من وقتی پریویو رو اینجا میزنم همچنان اینو مربع نشون میده. خب چون ما الان تو مستریم، روی این دسته گفتن دوباره کلیک کنیم صفحه رو فیت میکنه. این دوتا مستطیل هم لازم نداریم، اینو پاک میکنیم. خب الان شما وقتی میای تو پیج، میای تو صفحه، من اینو رو پریویو بذارم، میبینید که اونجا شماره صفحه خورد 2، چون من تو صفحه زوجم. تو مسترم هنوز برای این صفحه روبرو هیچ کاری نکرده بودم. با خاطر این تو صفحات زوجم، نکنید تو صفحات فرد من هیچی نمیخوره، فقط تو صفحات زوجم داره شماره صفحه میخوره. این اون اتفاق داره تکرار میشه. 4 دوباره من اگه بیام صفحه این پایین ایجاد بکنم، الان اینجا صفحه 4 بود دیگه، صفحه بعدی 6 میبینید. الان اینجا نگاه این صفحه 4 بود، این 5، این 6، این روبروی 7. من دوباره صفحه ایجاد بکنم، روی میزنم رو 7، روی این به علاوه 2 تا میزنم، 2 صفحه ایجاد میکنم، میشه 8 تا 9. زیرش نوشته از نزدیک نگاه کنیم صفحه 8 شماره صفحهش خورده. حالا میخوایم اون ورش هم تکرار کنیم. دوباره میریم تو مستر، هر کاری که ما این رو پریویو میذاریم، هر کاری که انجام دادیم رو انتخاب میکنیم، کپیش میکنیم. کپی هم توی گزینه ادیت کپی، شورت کیش هم کنترل سیه. آره کپی رو میزنیم، دوباره یه بار دیگه میریم روی ادیت پیست رو میزنیم. پیست که بزنیم از این یه کپی گرفت انداخت اینجا. اینو بعد جابجاش میکنیم با ابزار اول سلکشن، ابزار موو تول یا سلکشن جابجا میکنیم، هر جایی بخوایم میذاریم. میتونه این بسته به طراحی شما داره، میتونه پایین صفحه باشه، میتونه وسط صفحه باشه. ولی خب بالای صفحه قشنگتره دیگه. میارم بالای صفحه قرارش میدم. ولی الان شما وقتی برمیگردید تو صفحات چی میشه؟ من اینو رو پریویو بزنم شما راحت ببینید. صفحات فردمون هم شماره صفحه خورد. نگاه کنید. شماره صفحه خورد 3 صفحه 5 7. حالا من یه ذره بینم که شما هستید. اگر بخواید زوم بکنید کلیک میکنید، بخواید برگردید عقب آلتو میگیرید، این به علاوه روی ذره بینم نگاه منها میشه. آلتو میگیرید کلیک میکنید میاد عقب، نگاه از اینجا داره صفحه رو به شما نشون میده. بعد با این ابزار دست جابجا میکنید. هم صفحات زوجم شماره خورد، هم صفحات فردم. الان مثلا بعد یه وقت از شما میگید که من میخوام صفحه زوجم این شماره صفحهش این وره، شماره صفحه فردم هم این ور بخوره، نمیخوام این وسط بیفته. شما میایید توی مسترتون دبل کلیک میکنید، زوم میکنید، اینو از اینجا برمی‌دارید میارید این ور، اینو از اینجا برمی‌دارید، شیفت جابجا شیفت رو میگیرم مستقیم بره جابجا نشه. میارم اینم میذارم اینجا. وقتی تو صفحه میام اون برعکس میشه، اونجا اون اتفاقی که افتاد اینجا تکرار میشه دیگه. شماره صفحه هم دقیقاً خورد روی قسمتی که خودم میخواستم. الان ما یه دونه مجله، یعنی من رو پریویو بذارم، یه مجله 9 صفحه‌ای داریم که شما باید حتما زوج باشه تعداد صفحاتتون. 10 میذارم. این آخری میشه پشت جلد، بالایی میشه روی جلد، میشه جلد، میشه پشت جلد. شما اگر این کارو نکنید اصلا اون صفحه آخر رو باید تعریف کنید براش دیگه. ما دیده باشید تو پیام جهات میایم دوباره روکش رو از این
صفحات اول دومش رو دیلیت میکنیم، روی جلد و داخل جلد میزنیم. ولی ما الان میخوایم یک مجموعه کامل اینجا نشون بدیم، هم جلد داره هم پشت جلد داره، همه چیش با همه. الان ما یه مجله 10 صفحه‌ای داریم که شماره صفحه خورده، عنوان مجله رو نوشتیم، آماده صفحه آراییه. حالا من فکر می‌کنم تا اینجاش الان کفایت کنه، چون که شما این تمرین رو انجام بدین. ما جلسه بعد میایم متن میریزیم تو این، بعد با متن بازی میکنیم، بعد با فونت بازی میکنیم، میگیم که این مجله چه شکلی باشه، مثلا چجوری میشه این مجله رو چید، چجوری میشه رنگ بهش داد، چجوری میشه فونتش رو کوچیک بزرگ کرد و چجوری میشه عکس آورد. بعدها میگیم که عکس رو چجوری میشه مثلا دفرمه کرد، فرمای مختلف داد. به نظرم تا اینجا کافیه. بعد تموم که شد کارتون، حتما باید کارتون رو ذخیره کنید، وگرنه شما هر کاری که انجام دادید همش میپره، اصلا هیچ انگار که نه انگار کار انجام دادید. تو همه نرم افزارها تقریبا شبیه همه، به گزینه فایل میرید، سیو رو میزنید. سیو یعنی ذخیره کردن. میگه کجا ذخیره کنم، یا آدرسی که مطمئنه و هیچ وقت یادتون نمیره رو انتخاب میکنید. من الان مثلا تو گزینه تو بخش دانلودم میام اینجا یه فولدر درست میکنم، می‌نویسم که مثلا آموزش، می‌نویسم آموزش این دیزاین. میرم داخل این فولدر، دوباره یه دونه فولدر دیگه درست میکنم، می‌نویسم جلسه اول. شما بهتره هر کاری که میخواید تو ذخیره کردن هم انجام بدید یه ذره حالا با این کار نظمتون رو بهتر میکنید که بعداً راحت‌تر بتونید بگید. جلسه اول میرید داخل فولدر، برای کارتون یه اسم میذارید، می‌نویسم که مثلا حالا می‌نویسم جلسه اول، دوباره توضیحاتش جلسه اول 3 نفر هرچی مهم نیست، حالا ما یه اسم براش میذاریم. حالا ما در حضور 3 نفر فعلا داریم این کارو می‌کنیم. پسوند این دیزاین INDD فقط هم با این دیزاین باز میشه، با هیچ برنامه دیگه‌ای باز نمیشه. شما فایلتون رو سیو میزنید، فایلتون ذخیره شد، یعنی شما بعداً اگر این فایل رو ببندید نگرانی ندارید که این فایل چی شد، بسته شد. دوباره میرید روی فایل، لایه بازه. آره شما میتونید ویرایش کنید. فایل اوپن، میرید توی همین فولدری که اینجا گذاشته بودید دانلود، اونجا آموزش این دیزاین جلسه اول، اینو میگیرید اوپن رو میزنید و این صفحه باز میشه آماده ویرایش. کنم سلامت باشین. حالا این کاری که من انجام دادم رو برید تمرین کنید، جلسه بعد میپرسم، اگر که خوب بود تونستید یاد بگیرید ادامه میدیم، وگرنه شما متأسفانه درجا زدید.